درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز 9 آبان 30 اکتبر 2024 هست و این 29مین گزارش آپوزیتیه که تقدیمتون میکنم و عرضم به خدمتتون که خیلی اخبار رقابت‌های آمریکا، رقابت‌های انتخابات ریاست جمهوری آمریکا با حرارت در حال پیشرفت هست و همینجوری هی اخبار جدید میاد، هی اتفاقات تازه میفته، هر روز یه خبری هست و هیچ روزی نیستش که آروم بشه. خب طبیعی هم از هفته دیگه، سه‌شنبه هفته دیگه، دقیقاً یک هفته دیگه انتخابات، یعنی روز سرنوشت سازه. گویا که جلو الان تو بعضی از ایالت‌ها دارن رأی‌گیری میکنن که صحبتایی هم هست، حالا تو این برنامه هم یه قسمتی بهش میپردازیم. خب اول خیلی زود و تند و سریع من مشخصات تلویزیون گردآفرید یه بار دیگه میذارم روی تصویر که ببینین. این مشخصات تلویزیون گردآفرید هست روی ترک العالم، ماهواره ترک العالم که همون طرف یاست هست. اگر در ایران هستین حتما اینو به لیست رسیورتون اضافه کنین این کانال رو. خب بریم به سراغ اخبار انتخابات. خب نخستین خبری که تو این برنامه بهش میپردازیم صحبت‌های بایدن بود دیشب یا پریشب که محل صحبت بود. امروز خیلی راجبش صحبت شد، چند صد هزار توییت راجبش زده شد و در راجب این بود که فکر میکنم که یه عده‌ای راجب پورتوریکو، میدونید پورتوریکو جزء آمریکا هست و ظاهراً یه عده‌ای گفته بودن که پورتوریکو مثلا این یه آشغالی که بذارین غرق بشه، چون آمریکا کمک میکنه، میلیاردها دلار کمک، جزء ایالت‌های آمریکا به حساب نمیاد ولی خب تحت حمایت آمریکا هست. و بایدن برگشت گفتش که نه، پورتوریکو خیلی هم جای خوبیه، یا مثلا حمایت کرد از اون، من اینجوری فهمیدم، ولی گفت تنها آشغالی که من میبینم طرفدارای ترامپ هستن، تنها آشغالایی که من میبینم طرفدارای ترامپ هستن. و خب این خیلی حرف زشتی بود، خیلی واکنش‌های زیادی رو برانگیخت. بذارید من اون ویدیوی بایدن هم بذارم اینجا که این حرفو میزنه، صداش البته قطع کردم توی همین تصویر. حالا بایدن اصلا معلوم نیست کجا هست، این رئیس جمهور آمریکا که نذاشتن تو انتخابات ریاست جمهوری 2 مرتبه شرکت کنه، هر از گاهی میاد همچین حرفا میزنه. دفعه قبل اومد گفتش که ایلان ماسک کارگر غیرقانونی بوده، این دفعه اومد اینو گفت که خیلی واکنش زیادی داشت. تو خود CNN یه نفر آوردن، آدمای مختلف اومدن راجعش صحبت کردن. این آقا هم یعنی میگه که بایدن کسیه که دفعه قبلم تو انتخابات قبلی هم یه حرف خیلی زشتی زده بود و اون خانوم که مجری هست داره میگه که این مثلا منظورش به اون استنداپ کمدیانی بوده، ولی این آقا میگه نه، این خود بایدن دقیقا منظورش به طرفدارای ترامپ بود. و در ضمن ترامپ هم در خود سخنرانی که داشت توی یک رالی بود، توی یک همایشی، این مجری همونجا گفتش که بایدن امشب الان همچین حرفی زده. و وقتی ترامپ اومد پشت پودیوم برگشت گفتش که آره این خیلی حرف زشتیه که زده، ولی شما ببخشین بایدن رو. گفت شما ببخشینش و اصلا ندیده بگیرین حرفشو، نشنیده بگیرین یا ببخشینش، یه همچین چیزی گفت. به هر حال میدونید تو این مدتی که ترامپ وارد عرصه سیاست شده دائما راجع به این صحبت میشه که این داره نفرت پراکنی میکنه و اگه این بیاد دیکتاتوری میشه، این هیتلره، این نازیه، این حرفا. ولی عملا رفتارش کاملا متضاد این حرفاست، این گفته هاست و در مقابل جناح مقابلن که دائما میخوان یه برچسبی بزنن به جناح روبرو، یا بگن اینا احمقن، یا میگن اینا نمیفهمن، بی سوادن، یا اینکه دیگه بیاین آقای بایدن هم برگشته گفته اینا آشغالن، که خیلی حرف زشتی بوده. به هر حال خواستم فقط بگم که اینم در تاریخ ثبت بشه، بمونه که این دقیقاً یک هفته قبل از انتخابات توی این CNN
یکی از مجریای حرف جالبی زد، برگشت گفتش که بایدن رو باید حالا من نمیدونم چرا نذاشتم اینجا، گفتش که باید بایدن با منگنه به تخت بچسبونن و دیگه نذارن حرف بزنن، به خاطر اینکه این حرفا صدمه میزنه به کمپین کاملا و یعنی میخوام بگم که هیچ کس استقبال نکرده این صحبت، همه به نوعی سرزنشش کردن. خب دیگه به هر حال اینم اینطوری گذاشت. خبر بعدی راجع به مصاحبه جو روگن بود. یادتون من تو برنامه قبلی گفتم که جو روگن با ترامپ مصاحبه کرد و مصاحبهش تا الان حدود 33 توی 24 میلیون ویو بازدید داشت و بعد قرار شد که کاملا هریس هم بره، یعنی کاملا هریس هم درخواست کرد کمپینش که بره با جو روگن مصاحبه بکنه. البته گفته بودن که ما، یعنی کاملا هریس نمیاد به تگزاس، به آستین تگزاس، در شهر آستین تگزاس هست جو روگن، گفتش که نمیتونه بیاد اونجا، تو بیا، نه حالا اینا نیویورک یا واشنگتن، تو بیا اینجا و اینجا مصاحبهش کن و 3 ساعت هم نمیتونه مصاحبه بده، مثلا 1 ساعت مصاحبه کن. و جو روگن پذیرفته بود، میخواست باش مصاحبه بکنه ولی در نهایت نشد. اینم جز موضوعات خیلی، اینم توییت جو روگن هستش که توضیح داره میده که اینا چی گفتن و من چی گفتم اینا، و به هر حال نشد. این میخوام بگم که اینم یک موضوعاتی بود که خیلی توی توییتر راجع به صحبت شد و در نهایت نشد که، یعنی قرار نشد که جو روگن با کامالا هریس مصاحبه کنه و در بجاش جی دی ونس یعنی معاون ترامپ قرار شد که یه مصاحبه داشته باشه با جو روگن. این جالبه، این هم یکی از ویدیوها بود، به خاطر اینکه توی جستجوی یوتیوب راحت نمی اومد بالا این مصاحبه ترامپ و جو روگن، برداشت این مصاحبه رو آورد توی توییتر کامل منتشر کرد و گفتن که اینم یه میگم زبان درازی، نمیدونم چی بگم، به یوتیوب بود که برای اینکه در دسترس همگان باشه توی اکس هم منتشر شد. اون تصویر کناری هم کاریکاتوری هستش که نشون میده جو روگن با کمک ایلان ماسک و ترامپ رسانه‌های جمعی رو، یعنی رسانه اصلی رو دفن کردن. این هم کاریکاتور جالب و ماندگاری به نظر من، چون این ابزار رسانه یکی از ابزارهای کنترل افکار عمومیه و وقتی اینقدر بی‌اعتبار میشه که یه پادکستر که اصلا توی، یعنی تعلق به دنیای خبرنگاری و رسانه و اینام نداشته، یعنی از توی هیچ تلویزیونی بیرون نیومده، مثلا تاکر کارلسون یا میگان کلی از توی تلویزیون اومدن بیرون، تلویزیونی بودن، ولی این آقای جو روگن اصلا هیچ از توی رسانه بیرون نیومده و اومده یه پادکست درست کرده که بیشترین بیننده رو داره الان پادکستش، توی یوتیوب هم میذاره. به هر حال این خودش نشان میده که مردم آمریکا اعتمادشون رو به این رسانه اصلی از دست دادن و حالا رقابت بین شهرهای سیاسی، رقابت که کدوم برن تو برنامه جو روگن برنامه اجرا کنن و اینم جالبه به نظرم. اینم بعد در تاریخ ثبت بشه، شاید اولین بار این اتفاق افتاده که کاملا دیگه همه باور کردن، قبول کردن که رسانه‌های اصلی مثل CNN که چند صد میلیون دلار در سال خرجش میشه، MSNBC، ABC و بقیه رسانه‌هایی که میگم صدها میلیون دلار سالانه خرجشون میشه، نشریات زیادی که دارن، اینا هیچ کدوم دیگه اعتباری ندارن دیگه. مهم نیستش که نیویورک تایمز کیو مصاحبه میکنه، ولی جو روگن مهمه که کیو مصاحبه میکنه. اینم جالب بود. خبر بعدی راجع به حمایت این روزها آدمای مختلف از کاندیدای ریاست جمهوری حمایت میکنن. آرنولد، میشناسینش که آرنولد شوایزنگر، هنرپیشه معروف هالیوود که قبلا قهرمان زیبای اندام بود و یه مدت یه دوره‌ای هم شده بود فرماندار کالیفرنیا. ایشون از کامالا هریس حمایت کرد. این هم یکی از موضوعاتی بود که خیلی در توییتر راجع به صحبت شد. خبر بعدی راجع به کمپین کامالا توی واشنگتن دی سی بود، بخشی رالیه با کامالا توی واشنگتن دی سی. میبینید کنار اون مانیومنت، ساختمان معروف واشنگتن هست. این بهش میگن میخ توی آمریکا، خودشون بهش میگن میخ واشنگتن.
این درست روبروی کاخ سفید هست. این علامت، این برجی که می‌بینیم، برج سفید رنگ، و دورش یه میدون خیلی خیلی بزرگیه که جمعیت زیادی. حالا میگفتن 75,000 نفر اومدن توی این رالی کاملا هریس شرکت کردن. عکسای زیادی هم ازش منتشر شد، من چند تاشو براتون میذارم. گفتن که 75,000 نفر اومدن در این همایش یا رالی شرکت کردن و این هم عکس های این همایش بود. و این هم به هر حال این میخوام بگم که این جناح و اون جناح دائما با هم در رقابت هستن، رقابت زنده است همچنان. و خبر بعدی، موضوع بعدی که خیلی شاید بیش از 1 میلیون توییت راجبش شده بود، راجب ارتش ترامپ در توییتر هست که ویدیوهای زیادی، البته وقتی من روش کلیک کردم دیدم که بیشتر راجب این هستش که طرفداران ترامپ دارن میگن برین زودتر رأیتون رو بدین. و این خانم فرماندار فکر کنم نورت داکوتا که خودش از طرفداران ترامپ هست، گفتش که بیاین، توضیح میده که بیاین رأی بدین، زودتر رأیتون رو بدین. به این دلیلش رو داره میگه به چه دلیلی باید بیاین زودتر رأی بدین. و دیگه بقیه ویدیوها من چند تاشو دستچین کردم براتون. اکثرا خانوما خیلی خودشون ویدیویی گرفتن و گذاشتن. نمونه از اون ویدیو هاست که دارن میگن، اینا همشون کسایی هستن که میگن تو این ویدیوهایی که به ترامپ رای دادن و جلو رفتن رای دادن. و اما این داستان ادامه داره، این رای های جلو رای دادن. حالا به هر حال یه سری نتایجی را هم از الان دارن مثلا در میارن، میگن که خب ترامپ جلوتره، کاملا جلوتره. آمارها داره مثلا آمارهایی که جای مختلف اعلام میکنن ترامپ با فاصله زیادی از کاملا هریس جلوتره. اما خب اون چیزی که از صندوق، یعنی نتیجه‌ای که بعداً اعلام میشه، خیلی نمیشه روی این حرفا حساب کرد و مطمئن بود از اینکه حتما روز هفته آینده که میشه 5 نوامبر ترامپ برنده این انتخابات بشه. به هر حال اینا من فقط دارم اخبار رو میگم بهتون که این اخبار الان در توییتر در جریان هست. اما همزمان به موازات این نتایج رأیگیری پنسیلوانیا تا الان که اعلام شده، خبر از این میاد که ترامپ بازنده بوده در پنسیلوانیا، که ترامپ هم گفته که اینجا تقلب شده و اونا جناح رقیب هم میگن چون مثلا این باخته میگه تقلب شده. البته 2 روز پیش یا 3 روز پیش هم که من تو برنامه گزارش اپوزیتی 28 باز یه خبری بود که اتفاقا در همین پنسیلوانیا، در همین ایالت پنسیلوانیا یه تقلبی شده بود و افشاگری که شده بود، راجعش تقلب زیادی هم شده بود. چند صد هزار رای جابجا شده بود تو یکی از کانتی‌ها، یا چند هزار رای جابجا شده بود تو یکی از منطقه ها، که اون هم برای ترامپ هم بر اساس اون گفتش که الان ما میخوایم که مراجع قانونی ورود کنن و برن اینو نگاه کنن ببینن که آیا این تقلب شده یا نشده. حتما البته ترامپ مطمئن گفته که تقلب شده. این هم تا اینجا این اخبار انتخابات بود و بریم به سراغ خاورمیانه. همزمان با سخنرانی یکی از فرماندهان حزب الله لبنان به بعلبک لبنان حمله شد. این فیلمی که می‌بینیم، ویدیویی که می‌بینیم، با توضیح انفجار انبار مهمات حزب الله در بعلبک لبنان منتشر شد. این فیلم که به هر حال یعنی هنوز حزب الله انبار مهمات داره. این همه انفجار شد، این همه فیلماشو همینجا نشون دادیم، من منتشر شد. من نمیدونم چقدر سلاح زیر این لبنان اینا قایم کردن، دفن کردن، برای کی، چی بوده. خوبه که الان این سلاح‌ها یه جا فقط منفجر میشه دیگه، کسی رو نمیکشه، ولی من اصلا موندم این همه سلاح کجا بود. این پول خب مطمئنا از جمهوری اسلامی پولا رو بردن اونجا چال کردن و اینجوری دود شد رفت رو هوا این پولا. و این ثروت مردم ایرانه که با بیخردی آخوندها اینجوری دود شده رفته رو هوا. و امیدوارم که زودتر این کابوس جمهوری اسلامی به پایان برسه، هم برای مردم ایران هم برای کل خاورمیانه. و این پوستر هم در تل‌آویو عکسی منتشر شد، گفتن این پوستریه که در تل‌آویو منتشر شد و روش
نوشته شده که خامنه ای هم هدف بعدی هست. بعد از سران تمام این تروریستایی که کشته شدن، هدف بعدی هم خامنه ایه و قرار خامنه ای هم کشته بشه. بعید نیست. خبر بعدی که به نظر من خبر مهمی هست و زیادم تا اونجایی من دیدم تو رسانه‌ها خیلی بهش پرداخته نشد، این هستش که این کارشناس در تلویزیون جمهوری اسلامی که یک کارشناسی میاد اونجا میگه که آقا این نفت اسرائیل از طریق یعنی نفت آذربایجانی که از طریق ترکیه با لوله‌های نفتی میره به اسرائیل و اونجا تصفیه میشه و البته آذربایجان در همین حمله اخیری هم که به ایران شده کمک کرده به اسرائیل و این خبر خوبی نیست. اینی که آذربایجان هم قرار قاطی این جنگ بشه و صحبت از یعنی دایره این جنگ داره بزرگتر میشه. همین الان از لبنان تا ایران، حالا عراق به هر حال کشور جنگ زده است که همین جوریش هم به هم ریخته است و همین جوری هم توش بمبگذاری اینجور چیزا هست و جمهوری اسلامی هم که نفوذ وحشتناک داره اونجا. حالا آذربایجان در شمال ایران هم، کشور آذربایجان در شمال ایران هم اگه درگیر این جنگ بشه اصلا چیز خوبی نیست. یه درگیری با جمهوری اسلامی بشه خبر از یک پلن، یک طرح بزرگتر داره برای به آشوب کشیدن کل این منطقه و این آشوب به این راحتی ها به پایان نمیپذیره. خبر بعدی که امروز منتشر شد خبر آتش سوزی یک مرکز خرید بود در مشهد. این هم شاید چند ساعت پیش این ویدیو ازش منتشر شد که یه مرکز خرید در مشهد دچار آتش سوزی شده. و خبر بعدی که میخوام براتون پخش کنم با صدا هست. آقای پزشکیان یه صحبتی میکنه قابل تأمله، با هم گوش بدیم. حالا آمریکا اومد و زد، میخواد بیاد پایین. با این مردم میخواد چیکار کنه؟ مگه میتونه بیاد اینجا بمونه؟ اون میتونه بزنه ولی نمیتونه بمونه. درنچه نمیتونه ما رو زمین گیر کنه و ما رو حالا آمریکا اومد و زد، میخواد بیاد پایین. با این مردم میخواد چیکار کنه؟ مگه میتونه بیاد اینجا بمونه؟ اون میتونه بزنه ولی نمیتونه بمونه. درنچه نمیتونه ما رو زمین گیر کنه و ما رو تسلیم خودش بکنه. حالا آمریکا اومد و زد. حالا آمریکا بیاد و بزنه یعنی چه؟ آمریکا اومد و زد، کاش بزنه تو سر شما ولی نمیزنه که. و امیدوارم که هیچ وقت این اتفاق نیفته، هیچ وقت بمبی روی شهرهای ایران فرود نیاد، هیچ وقت. و اینی که میگه اومد و زد نمیتونه بیاد اینجا بمونه، این یه جور عقب نشینی حداقل در گفتاره. چون قبلا میگفتن که اگه بزنیم ما 10 تا میزنیم و نمیتونیم بیاین اینا، ولی الان دارن قشنگ درم باز کردن میگن نه بیاین بیا بزن دیگه. و این خیلی چیز بدیه این حرف و امیدوارم که واقعا از روی حماقت و بلاهت گفته باشه این حرفا رو. و آخرین خبری که میخوام براتون بذارم یک راهپیمایی هستش که 2 روز پیش ببخشید باز هم اشکال فنی بود. یک راهپیمایی هست که 2 روز پیش شد جلوی مجلس خانواده محکومین به اعدام. این راهپیمایی که میبینید رو انجام دادن و این هم خلاصه جزء اخبار امروز بود. فکر کردم که ارزش خبری داره و گفتم آخرین خبر، ولی نه آخرین خبر نیست. درگیری لفظی در شورای شهر تهران انجام شد بین 2 تا از نمایندگان شورای شهر. خب میدونید شورای شهر هم خیلی توش بخور زیاده به قول معروف و اینجا درگیری لفظی شدیدی شدی که از در رسانه‌های مجازی پخش شده، در اینترنت و این ور پخش شده و این ممکنه که ادامه دار باشه این درگیری. البته در قبلا هم تو شورای شهر بارها تا از این درگیری پیش اومده، ولی همینجوری به عنوان که اخبار بگم اینم گذاشتم براتون. و یک خبر دیگه که خیلی خبره هم بگم
تأسف باره، هم بگم خنده داره. اینم با هم بشنویم و ببینیم. اسرائیل مجازی، مرگ بر اسرائیل مجازی، مرگ بر واتساپ، مرگ بر واتساپ، مرگ بر تلگرام، مرگ بر تلگرام، مرگ بر اینستا، مرگ بر اینستا، مرگ بر توییتر، مرگ بر توییتر، واتساپ، تلگرام، اینستا. مرگ بر توییتر، مرگ بر، یعنی دیگه اوج بلاهت دیگه. اینو فقط برای ثبت در تاریخ گذاشتم اینجا باشه که یه روزی روزگاری یه آدمای جوری مخشون شستشو داده شده که میان تو خیابون وای میسن داد میزنن. البته همه اینا خودشون توی توییتر و واتساپ، همه اینا این موبایلشون ازشون میگیره، همه این اپلیکیشن ها رو دارن و بسیار هم فعالن توش. و بیشتر فعالیت های جمهوری اسلامی، ارتش سایبری، افسران جنگ نرم آقای خامنه ای توی همین جایی که میگفتم، تو همین تلگرام، تو همین اینستاگرام، تو همین توییتر. و این دیگه خیلی واقعا نوبر بود که مرگ بر توییتر و مرگ بر اینستاگرام اینا. به هر حال امیدوارم که از این برنامه لذت برده باشید، مفید یافته باشید. سپاسگزارم از توجهتون. تا ایداری بعد، بدرود.